چرا یک کاری رو با اینکه مجبوریم انجام بدیم یا میدونیم برامون مفیده و نتیجه خوبی بهمون میده، اما بازم با بهونه‌های مختلف و با انواع روش‌ها پشت گوش میندازیمش و اکثر اوقات حتی با اینکه انجامش هم میدیم حس میکنیم داریم به اجبار و زور متوسل میشیم و هیچ حسی نسبت به انجام اون کار نداریم. بعضی وقتا برای یک کار مهم هدف گذاری و برنامه‌ریزی میکنیم و به یه مدت مشخص هم انجامش میدیم، اما بازم بعد چند روز یا چند هفته رهاش میکنیم و به همون روند قبلی برمیگردیم. اما چرا؟ دلیل واقعی پشت این رفتار چیه؟ و چطوری باید ذهنمون رو متقاعد کنیم که یک کار سخت یا خسته کننده رو شروع کنه، به مدت طولانی انجام بده و دیگه هیچ وقت رهاش نکنه؟ بذارین این ویدیو رو با یه حقیقت خیلی ساده شروع کنیم. کار کردن سخته. درسته، کار کردن سخته و علاوه بر اون درس خوندن، ورزش کردن، غذا خوردن، راه رفتن، خوابیدن و هر کاری توی دنیا سختی خودشو داره. حتی سریال دیدن هم سخته. باید کلی توی سایت‌ها بگردیم، لینک دانلودشون رو پیدا کنیم، کپی کنیم و صبر کنیم تا دانلود بشه و بعد گوشی رو توی دستمون نگه داریم و شروع کنیم به نگاه کردن و ممکنه دستمون خسته بشه. پس سریال دیدن هم میتونه سختی خودشو داشته باشه. حالا شما چه توقعی از خودتون دارین که صبح ساعت 6 بیدار بشین و برین سر کار و یه سری کارهای تکراری رو توی یه محیط تکراری انجام بدین، یا هر روز کتابایی رو بخونین که چندین بار اونا رو خوندین و هیچ جذابیتی براتون ندارن، یا اینکه هفته چند بار برین باشگاه و به جای اینکه زیر لحاف نرمتون بخوابین با چندین کیلو آهن سخت سر و کله بزنین. و این در حالیه که میتونین به جای همه این کارا بشینین پشت کامپیوتر رو بازی کنین یا ساعتها فیلم ببینین بدون اینکه جذابیتش از دست بده یا ذره‌ای خسته بشین. حالا چرا ذهن ما در حالی که میتونه خیلی کارهای راحت‌تر و جذاب‌تری رو انجام بده باید یک کار خسته کننده و تکراری رو ترجیح بده و هر روز با اینکه خیلی انتخابای ساده‌تر و بی‌دردسرتری روبروشه، چالش برانگیزترین و سخت‌ترین کار رو برای انجام دادن انتخاب کنه؟ شاید با خودتون بگین خب جوابش خیلی ساده است، دیسیپلین یا انضباط. ما خیلی راحت میتونیم با تکرار فعالیت مثبت در طی زمان مشخص اونو به یه عادت تبدیل کنیم و دیسیپلین میتونه توی ایجاد و نگهداری این عادتهای خوب کمکمون کنه و در مقابلش این عادت‌ها هم میتونن دیسیپلین رو تقویت کنن و اینطوری میتونیم بدون اینکه انگیزه‌ای داشته باشیم به راحتی به کارمون ادامه بدیم. اما اینجا یه نکته‌ای وجود داره. ما گاهی حتی با اینکه به یه رفتار مثبت عادت هم می‌کنیم، بعد از یه مدت برمون تکراری میشه و با کوچکترین تغییری توی شرایط زندگیمون یا احساساتمون اولین چیزی که رها می‌کنیم همون کاریه که به مدت چندین هفته یا چندین ماه انجامش دادیم. حالا چرا؟ چون ساختن یه عادت خیلی سخته و ممکنه ماها زمان ببره، ولی شکستنش خیلی راحته، چون ذهن ما به مدت خیلی زیادی توی یه قفس بوده و ما به اجبار و زور قصد داشتیم مجبورش کنیم کاری رو انجام بده که هیچ لذتی ازش نمیبره. و اگه یه رفتار با اجبار و فشار به ذهن تحمیل بشه، احتمال رها کردنش توی زمانی که بهونه خوبی برای فرار وجود داره خیلی بیشتره. در واقع دقیقاً شبیه به یه بچه ابتدایی که مشقاشو با زور و اجبار والدینش مینویسه و منتظر یه ثانیه والدینش از اتاق برن بیرون و دوباره شروع کنه به بازی کردن. حالا والدین این بچه‌ها میان چیکار میکنن؟ یه جایزه براش در نظر میگیرن که هر وقت مشقاشو نوشت بهش بدن. ما هم دقیقاً بعضی وقتا میایم همین کارو با ذهنمون میکنیم. گاهی با اجبار، گاهی هم با تشویق سعی میکنیم به سمت انجام یه کار بکشونیمش. اما اینجا چه اتفاقی میفته؟ همونطور که اون بچه کوچیک بعد از یه مدت دیگه اون جایزه هم براش عادی میشه و باید یا جوایز بزرگتر و گرونتری براش بخری یا ترجیح میده بازی کنه، چون استراحت و بازی کردن خیلی جذابتر از تلاش کردن برای جایزه‌ایه که در حالت عادی هم میتونه داشته باشه. ذهن بازیگوش ما هم میگه خب من که همین الانم میتونم یه قسمت از سریالمو ببینم، پس چرا برای به دست آوردنش باید کلی کار سخت انجام بدم؟ همین الان تماشاش میکنم. اگه بخوایم به این مسئله کمی عمیق‌تر نگاه کنیم، میفهمیم که دیسیپلین و ایجاد عادت به تنهایی نمیتونن ما رو به انجام یک کار سخت، اونم توی دراز مدت ترغیب کنن و ما رو مجبور به انجامش کنن. و اگه ما فعالیت‌های مهم زندگیمون رو بخوایم فقط روی پایه عادت بنا کنیم، با کوچکترین وزش بادی فرو میریزه و دوباره تبدیل میشیم به همون آدمی که قبل از شروع اون عادت بودیم.
دلیلش هم خیلی واضحه، چون ما انسانیم و رفتاره یه انسان خیلی پیچیدن و اکثر اوقات تحت تاثیر احساسات، ارزش‌ها و نیازهای درونیمون قرار دارن و ما نمیتونیم به خودمون شبیه به یه ربات نگاه کنیم و احساساتمون رو نادیده بگیریم. چون بالاخره بعد از یه مدت ناخودآگاهمون بر علیهمون قیام میکنه و به رفتارهای افراطی روی میاره، مثل گشتن بیش از حد توی فضای مجازی. و اینجاست که دو ابزار قدرتمند به کمکمون میان. دو مفهوم که قدرتمندترین ابزار من توی طول زندگیم بودن و همیشه بهم کمک کردن که سخت‌ترین کارا رو بدون اینکه ناامید یا خسته بشم انجام بدم و وقتی که یه ذره از مسیرم منحرف میشدم منو به راهم برمیگردوندن. و اگه هر کسی این دوتا مفهوم رو وارد زندگیش کنه میتونه توی سخت‌ترین چالش‌های زندگی هم دووم بیاره و به مسیرش ادامه بده و در مقابل هر چیزی که مانع رسیدن به اهدافش میشن به راحتی مقاومت کنه. اولین مفهوم چرایی عمیقه. من تا به حال بارها به سال کنکورم فکر کردم و بارها از رفتار خودم تعجب کردم. من هر چقدرم که فکر میکنم نمیتونم درک کنم که من آدمی که هر لحظه باید یه کار جدید و متفاوت انجام میداد و حتی یه ساعت انجام یه کار تکراری هم خستش میکرد و حوصله‌اش رو سر میبرد، چطوری تونستم به مدت یه سال هر روز صبح ساعت 6 از خواب بیدار بشم و تا ساعت 12 شب 12 ساعت مفید درس بخونم و روز بعد بازم حاضر باشم بیدار بشم و همون کار تکراری و سخت رو انجام بدم. اولش فکر می‌کردم به خاطر این بوده که من درس خوندن رو دوست داشتم، اما بعدش به این نتیجه رسیدم که حتی اگه من عاشق یک کتابم باشم حاضر نیستم بیشتر از یه بار بخونمش. و این اراده قوی قطعاً از یه چیز عمیق‌تر سرچشمه می‌گرفته که تونسته به مدت 1 سال دوام بیاره و اون یه چرایی عمیقه. چرایی عمیق در واقع چیزیه که معنای نهفته در رفتاره ما رو مشخص میکنه و اون عمیق‌ترین لایه‌های رفتاره ما رو بررسی میکنه و به ما میگه که هر کاری دقیقاً به چه علت انجام میشه. مثلا کسی که هر روز صبح از خواب بیدار میشه و میره سر کار تا بتونه خانواده‌اش رو تأمین کنه، چرایی عمیقش پول درآوردن نیست، بلکه عشقی که به همسر و بچه‌هاش داره. و حتی اگه یه روز صبح حوصله نداشته باشه بره سر کار، بازم این چرایی باعث میشه که بیدار بشه و خودشو مجبور کنه که کار کنه، چون اگه این کارو نکنه زندگی کسایی که دوستشون داره تحت تاثیر قرار میگیره. یا کسی که داره برای کنکور درس میخونه، چرایی عمیقش میتونه رسیدن به یه رتبه خوب یا یه شغل خاص و یا خیلی خیلی عمیق‌تر باشه. مثلا رفتن به یه دانشگاه خاص برای به دست آوردن یه شغل خاص و رسیدن به یه درآمد خاص که بتونه با اون درآمد به استقلال مالی برسه، یا برای خودش و همسر و بچه‌هایی که در آینده قرار داشته باشه زندگی بهتری بسازه، یا بتونه با اون درآمد بخشی از زحمات پدر و مادرش رو جبران کنه و یا با رسیدن به موفقیت خوشحالشون کنه و یا بتونه با اون شغل تأثیر خاصی روی جامعه بذاره. و این چرایی برای هر کسی متفاوته و بیشتر از احساس مسئولیت، عشق، علایق و آرزوها نشأت میگیره. اما گاهی هم میتونه به خاطر دوری و ترس از نتایج منفی باشه و طبق تجربه‌ای که من دارم این نوع انگیزه گاهی حتی تأثیرش از انگیزه‌های مثبت هم بیشتره و خیلی راحت‌تر میتونه ما رو توی راهمون ثابت قدم نگه داره. مثلا یکی از قوی‌ترین چرایی‌های من برای درس خوندن برای کنکور این بود که نخوام یه سال دیگه هم این کتابای تکراری رو بخونم و بازم این سختی‌ها رو تحمل کنم. در واقع اگه بخوایم عمیق‌تر بشیم میتونیم بگیم چرایی عمیق من رسیدن به آزادی بود و این چرایی هر چقدر عمیق‌تر و درونی‌تر باشه تأثیر بیشتری روی شروع و حفظ عادت‌های زندگی ما داره. پس یه بار دیگه به اهدافتون نگاه کنین و لایه‌های پنهان هر هدف رو بررسی کنین و از هر لایه سعی کنین به یه لایه عمیق‌تر برسین و این کار رو تا جایی انجام بدین که به عمیق‌ترین لایه‌های هر خواسته برسین و اون موقع میفهمین که چرایی پشت اون کار چیه و اصلاً چرایی عمیقی برای کاری که میکنین دارین. و وقتی پیداش کردین هر بار که میخواین از مسیرتون منحرف بشین فقط کافیه عمیق‌ترینش رو به خاطر بیارین و مطمئن باشین اگه اون چرایی واقعاً براتون ارزشمند باشه و معنای عمیقی پشتش داشته باشه قطعاً میتونه توی سخت‌ترین روزا هم شما رو وادار به انجام سخت‌ترین کارا کنه. فقط کافیه به خودتون یادآوریش کنین. مفهوم دوم درد لذت بخشه. تا حالا به این فکر کردین که یه مادر چطوری میتونه درد زایمان رو تحمل کنه و چطور حاضر اینقدر سختی بکشه در حالی که اگه این درد به خاطر چیز دیگه‌ای بود قطعاً از پا درش می آورد؟
اما این مادر به راحتی و بی هیچ چون و چرایی این درد رو به جون میخره. آیا این مادر به خاطر اینکه به این درد عادت کرده تحملش براش راحته؟ آیا اگه به احساساتش توجه نکنه میتونه تحملش کنه؟ قطعاً نه. دلیلش فقط یه چیزه. دردی که اون مادر میکشه یه چرایی خیلی عمیق و قوی پشتش داره و اون احساس مسئولیت و عشقیه که به بچهش داره و آرزوی در آغوش گرفتن و بزرگ کردنشه که اون درد عذاب‌آور رو به یه درد لذت بخش تبدیل میکنه. حالا آرزوها و اهداف ما و چرایی‌های پشت هر کاری که انجام میدیم هم دقیقاً باید ارزش و اهمیتشون برامون شبیه به اون بچه برای مادرش باشه. همونقدر عمیق و همونقدر ارزشمند و تنها در اون صورته که ما هم حاضر میشیم اون درد و هر چقدر که سخت باشه تحمل کنیم و اون درد سخت به یه درد لذت بخش تبدیل میشه و تحمل این درد قرار نیست ما رو به راحتی برسونه. میدونید چرا؟ چون رسیدن به راحتی هدف ما نیست. گذر کردن از چالش‌های سخته که زندگی رو معنادار میکنه و در واقع تحمل درده که به زندگی معنا میبخشه. اگه ما توی زندگیمون با هیچ چالشی روبرو نشیم و همیشه توی یه منطقه راحت قدم برداریم که هیچ وقت ارزش جدیدی به زندگیمون اضافه نمیشه. آدما با سختیه که بزرگ میشن، با سختیه که به چیزای خوب میرسن و با سختیه که زندگیشون تغییر میکنه. و با خوشی و راحتی هیچ چیز ارزشمندی به دست نمیاد. دردی که انجام یه کار سخت بهت میده قراره برات زندگی بهتری بسازه. دردی که درس خوندن بهت میده قرار تو رو به بهترین آرزوهات برسونه و دردی که اون آهن سخت بهت میده قرار بهت بدن سالمتری بده. و اگه از این به بعد به درد از این زاویه نگاه کنی و پشت هر سختی که میکشی اون چرایی عمیق و معنادار رو ببینی، میتونی از انجام هر کاری توی زندگیت بر بیای. پس توی درس خوندن، کار کردن و هر چیزی که الان داری تجربهش میکنی دنبال راحتی نباش، دنبال سختی و درد باش و این درد رو دوست داشته باش، چون این درد بهترین دوست توه و این درد قرار تو رو به بهترین جاها برسونه و این درد قرار بهت کمک کنه اون زندگی که دوست داری رو برای خودت و کسایی که دوستشون داری و بهشون عشق می‌ورزی بسازی. و هر چقدر بیشتر این درد رو تحمل کنی به چرایی‌ها و آرزوهای عمیق‌تری دست پیدا می‌کنی. پس دردت رو با تمام وجودت در آغوش بگیر و هر روز بهش عشق بورز و هیچ وقت این درد رو دشمن خودت ندون، چون این درد از هزاران دوست برای تو بهتره.